استاد عاطف قادر و بهار نازنین با همین قسم عمومی و افتتاحی برنامه کنفرانس را جمع بست میکنیم. اکنون ادامه کنفرانس را در 7 جلسه یا پنل ادامه خواهیم داد. جلسه اول تحت عنوان هفت‌خان رستم دولتسازی و قانونمداری در افغانستان گرداننده دکتر یولیا یونمز استادیار دانشگاه سلیمانی دمیرل ترکیه. از شرکت کنندگان جلسه اول خواهش میکنم جایهای خودتان را کنید. شروع کنید. معلوم است دولت و ملت‌سازی از جمله مباحث جدید در مطالعات روابط بین‌المللی قلمداد میشد. به ویژه بعد از ورود اعضای جدید به نظام دولت‌ها پس از جنگ سرد این مفهوم اهمیت بیشتر را پیدا کرد و بحران دولت‌سازی البته ریشه اصلی ناامنی‌ها و بی‌ثباتی‌ها خاصتا در منطقه و در سطح بین‌المللی قلمداد میشه. به این خاطر محققین را واداشت تا روی از این مسئله تمرکز بیشتر داشته باشند و اما وقتی که مسئله در افغانستان مطرح میشه قضیه البته پیچیده‌تر به نظر میرسد. با آنکه در حوزه افغانستان ما شاهد تشکیل دولت‌ها و امپراتوری‌ها در این حوزه بودیم، ولی با وجود تشکیل دولت‌های متعدد یک دولت نمودار شکل نگرفت. البته میشه روی عوامل عمده از این فوکس داشته باشیم که اولین عامل رو می‌کنیم عامل سیاسی معرفی کنیم که در ابعاد مختلف به عنوان یک چالش در شکل‌گیری دولت مدرن و یک دولت ملی در سده‌های آخر خاصتا به عنوان یک معضل به نظر می‌رسد و وابسته در بود مسائل سیاسی یعنی عوامل سیاسی میشه که چند مسئله دیگر از جمله وابستگی افغانستان به حمایت‌های خارجی در طول از صدا و یا نوعیت کسب قدرت سیاسی در داخل افغانستان که با زور و دست و یا گاهی اوقات در معضل‌هایی که در انتخابات به وجود آمده تشکیل شده و ایجاد دولت‌های ایدئولوژیکی که دیگر از مسائل است که در افغانستان میشه روش بحث شود. عوامل ساختاری البته یکی از مسائل بسیار مهم در افغانستان است که ساختار نامساعد که در طول از این دهه‌ها شکل گرفت در افغانستان به عنوان یک موضوع میتونه که معرفی شود. البته عوامل اقتصادی و فرهنگی که در داخل از این میتونیم ما عوامل قومی، زبانی، دینی و سایر موضوعات را مطرح کنیم و از جمله عوامل بسیار مهمی که به نظر میرسه عوامل خارجی را نمیتونیم معرفی بکنیم که در این هم رقابت‌های که در صحنه افغانستان رقابت‌های استعماری مورد عمل بود و در طول خاصتا جنگ سرد در افغانستان رقابت‌های که در بین کشورهای منطقه به وجود آمد افغانستان صحنه از این رقابت‌ها بود. به همین خاطر هم این یک موضوع میتونه باشه در شکل گیری دولت ملی در افغانستان و یک معضل مهم دیگر در افغانستان میشه به عنوان یک مسئله مهم مطرح شود نبود یک زعامت ملی میتونه باشه. البته ما در این پنل سه سخنران داریم. ما به عنوان اولین سخنران میخوایم از دکتر محمد امین احمدی رئیس پیشین دانشگاه ابن سینا و عضو هیئت مذاکره کننده در وظیفه دعوت کنیم تا سخنرانی خود داشته باشند. محترم و گرامی، با تشکر از سازماندهندگان این نشست و این گفتگو دو نهاد غیر انتفاعی و غیر دولتی و همه کسانی که در برگزاری این نشست همکاری کرده‌اند. عنوان صحبت این جانب این است: منازعه دامدار اجتماعی، دولت‌های ناکام و راه برون رفت از آن. پیش از همه می‌خواهم مسئله را طرح کنم که مسئله اساسی ما چیست. برای طرح مسئله دو نکته را
در واقع در نظر دارم که توجه شما عزیزان را من جلب می‌کنم. اول نیاز به چارچوب نظری. ما برای اینکه مشکل افغانستان را بشناسیم، مشکل جنگ، خشونت و بی‌ثباتی‌های دوامدار تاریخی در افغانستان را بشناسیم، در قدم نخست نیازمند یک چارچوب نظری هستیم. چارچوب نظری از سه ویژگی عمده برخوردار است، یعنی سه توانایی را به ما میدن. اول زوایای دید ایجاد میکنه، یعنی ما برای اینکه خشونت را در افغانستان به خوبی ببینیم، چارچوب نظری به ما کمک میکنه که چندین زاویه دید داشته باشیم و مسئله را از چندین زاویه ببینیم، بزرگتر ببینیم، برجسته‌تر ببینیم. دوم تحلیل، قدرت تحلیل به ما میده و سوم اینکه به ما کمک میکنه که بفهمیم چگونه میتوانیم از این وضعیت خارج شویم. این نکته اول بود. نکته دوم این است که منازعه و بی‌ثباتی و دولت‌های ناکام باعث تشدید منازعه در افغانستان شده است. بنابراین این سوال به وجود میاد چگونه میتوانیم از این چرخه خارج شویم. پس به طور خلاصه ما دو مسئله اساسی داریم. اول اینکه منازعه افغانستان چیست و چگونه میتوان از آن خارج شد. برای پاسخ به این دو سوال من تمامی صحبت‌های خودم را زیر سه محور خلاصه کردم. محور اول این است که منازعه افغانستان از نوعی منازعه دوامدار اجتماعی است. از نوعی منازعه دوامدار اجتماعی است. protracted social conflict. این عنوان انگلیسی است. نظریه‌ای که من از اون نظریه در واقع کمک گرفتم برای صحبت امروز خودم، گفته‌ها و نظریات دو نظرپرداز بسیار مهم است. اول ادوارد آذر، متفکر آمریکایی لبنانی، و دوم یوهان گالتون، نظرپرداز صلح و مطالعات حل منازعه. از نظریات این دو نظرپرداز استفاده کردم. و گفته ادوارد آذر، منازعه از نوع منازعه افغانستان از نوع منازعه دوامدار اجتماعی است. منازعه دوامدار اجتماعی بر 4 عامل استواره. این 4 عامل باعث پیدایش منازعه دوامدار اجتماعی میشن. اول گروه‌های هویتی، آیدنتیتی گروپ. در واقع محور اساسی منازعه در کشوری مثل افغانستان، لبنان، حتی ایران، نیجریه، بسیار از کشورهایی که ما جنگ‌ها و بی‌ثباتی‌های را در دهه‌های اخیر تجربه کرده‌ایم، محور اساسی منازعه گروه‌های هویتی است. این محور اصلا دولت‌های خارجی. البته ممکن نقش دولت‌های خارجی نیستیم که بعدا من توضیح خواهیم داد، ولی محور و پایه اساسی منازعه را گروه‌های هویتی تشکیل میدن. چطور؟ با این تحلیل که در حقیقت پایه اساسی قدرت بر مبنای قدرتگیری نخبگان یک گروه قومی یا یک گروه هویتی شکل میگیرد. از همین زاویه نوع رابطه گسیخته و نوع فاصله میان دولت و گروه‌های هویتی به وجود می‌آید. یک نوع فاصله میان دولت و جامعه شکل می‌گیرد. این وجود فاصله میان دولت و گروه‌های هویتی، میان دولت و جامعه، باعث تولید بحران مشروعیت می‌شود. و چرا چنین چیزی به وجود آمده؟ به لحاظ تاریخی برمیگرده به دوره فساد استعماری. در دوره فساد استعماری مطابق مدل اروپایی، ملت‌های گوناگون یا گروه‌های هویتی گوناگون در یک سرزمین جای داده شده بدون اینکه تناسب وجود داشته باشد میان اون سرزمین و این گروه‌های هویتی. چون گروه‌های هویتی گوناگون و متنوع در یک سرزمین به شکل تصنعی و ساختگی جای داده شده، این باعث شده است که نوعی رابطه قدرت به وجود بیاید که در او یک گروه دست بالا داشته باشد، نوع فاصله میان دولتی که حاصل چنین وضعیتی بوده و جامعه و گروه‌های هویتی شکل گرفته است. و در چنین وضعیتی در حقیقت ما شاهد پدید آمدن نوع تضاد منافع هستیم. تضاد منافع میان گروه و نخبگان حاکم که به نوع قدرت دولت را در انحصار دارد و گروه‌های هویتی گوناگون. در نتیجه چنین فاصله و تضاد منافع، اعضای گروه‌های هویتی دیگر منافع خود را از طریق عضویت در گروه‌های هویتی دنبال می‌کنند، نه از طریق ساختار دولت، و این باعث تشدید منازعه و بحران شده است. اگر خواسته باشیم از این زاویه
منازعه افغانستان را مطالعه کنیم، ما نشانه‌های واضح را در افغانستان می‌بینیم که این عاملی در منازعه افغانستان وجود دارد. به لحاظ تاریخی همانگونه که می‌دانیم هند بریتانوی در آن زمان که قدرت در افغانستان کوشش کرد که امیر عبدالرحمن خان در افغانستان قدرت برسد. و قدرت رسیدن امیر عبدالرحمن خان در افغانستان به این معنا مفهوم بود که نخبگان یک فامیل و یک خانواده قدرت را به دست بگیرند. عامل دوم که باعث منازعه دامداری اجتماعی می شود محروم سازی از نیازهای اساسی. چنین دولتی در حقیقت نمیتواند نیازهای اساسی نمیخواهد و نیازهای اساسی شهروندان خود جواب پاسخگو باشد. نیازهای اساسی چیست؟ نیازهای اساسی عبارتند از نیازهای هویتی و دینی و فرهنگی که هر گروه هویتی میخواهند که هویت، زبان، فرهنگ خود را اظهار کنند و این زبان، فرهنگ و هویت او مورد احترام باشد و نمادهای آن مورد احترام باشد. این نیازهای فرهنگی. نیازهای سیاسی. نیازهای سیاسی عبارت از این است که هر گروه هویتی و اعضای آن میخواهند دسترسی منصفانه و برابر داشته باشند در تعیین سیاست‌های کلان کشور و سیاست‌هایی که زندگی آنها را تحت تاثیر قرار می‌دهد و همچنان هر گروه هویتی و اعضای آنها می‌خواهند دسترسی منصفانه و برابر به فرصت‌های اقتصادی داشته باشند و همچنین از جمله نیازهای اساسی هر فرد این است که می‌خواهند خود را انکشاف بدن، توسعه بدن و خود را آن گونه که دل خودش میخواهد، آن گونه که اراده خودش طلب میکنه و تمنا میکنه خود را انکشاف بده، توسعه بده. هر فرد چنین آرزویی در ذهن خود داره. اینها نیازهای اساسی هر گروه هویتی و هر انسان را تشکیل میده. اما وقتی که و این نیازها هم به گونه اساسی است که قابل مذاکره و قابل سازش نیست. یعنی نمیتوان بر اساس نیازهای اساسی مذاکره و سازش کرد. نیازهای اساسی چیزی هستند که باید برآورده شود، تأمین شود، نه اینکه سرکوب شود. اگر دولتی ساختاری مردم را از این نیازهای اساسی محروم بسازد، در نتیجه محروم سازی مردم از این نیازهای اساسی منازعه شدت پیدا می‌کند. و لذاست تا وقتی که این نیازها برآورده نشود منازعه تداوم پیدا می‌کند، چون اصلا قابل مذاکره و سازش نیست. بنابراین بر همین اساس هست که مردم عمدتاً می‌خواهند که مورد تبعیض نباشند و به حاشیه رانده نشوند، دسترسی برابر و تمام فرصت‌های سیاسی و اقتصادی داشته باشند و هر فردی می‌خواهد که خودش بر اساس خاص و نیازهای خود انکشاف پیدا بکند. دولتی و ساختاری مانع این خواست نشود. اگر دولتی به چنین خواسته‌های توجه نکند طبیعتاً باعث تشدید و در واقع گروه‌های اجتماعی که منازعه را به وجود میارند تا اینکه به خواسته‌های خود برسند، این گروه‌ها خواهان تغییر ساختار است. یعنی بدون تغییر ساختار در حقیقت منازعه شدن می‌بینند. منازعه از منظر این گروه‌های اجتماعی و هویتی وقتی حل می‌شود که ساختار تغییر کند. بدون تغییر ساختار منازعه حل نمی‌شود. اگر منازعه افغانستان از این منظر ببینیم باز هم بسیار گویاست. چرا؟ به خاطر اینکه همان گونه که بیشتر گفتیم افغانستان بر اساس تسلط نسبی نخبگان محمدزایی شکل گرفت و قدرت مطلقه امیر در واقع و همطور به او این فرصت را داد که بسیار از فرصت‌های اقتصادی و سیاسی را خاندانی و قومی بسازد. در نتیجه بسیار از مردم افغانستان از فرصت‌های برابر محروم شدند. خب امروزه در شرایط کنونی ناسیونالیسم افغانی هم در نوعی باعث تداوم این منازعه شد. ناسیونالیسم رسمی افغانی
طالبان در حقیقت می شود گفت این مناظره را از این حیث به اوج خود رسانده. چرا؟ به خاطر اینکه در ساختاری که طالبان میخواهد بر افغانستان حاکم بکند ما شدیداً شاهد به حاشیه راندن تمامی گروه‌های هویتی و حذف فرهنگی و سیاسی آنها هستیم و همچنان فرصت خود انکشافی و فرصت این یک فرد بتواند خودش باشد و خودش را انکشاف بدهد از تمامی زنان و شهروندان افغانستان سلب می‌کند. این وضعیت همونطور که عرض کردم باعث تشدید منازعه خواهد شد. و عامل سوم ناتوانایی دولت از ارائه خدمات و تأمین نیازهاست. در واقع دولت‌های اقتدارگرا، دولت‌های غیر بی‌طرف، دولت‌هایی که بر مبنای هویت خاص شکل می‌گیرد، این گونه دولت‌ها توانایی به تأمین نیازها و خواسته‌های شهروندان خود را ندارند و همچنان این گونه از دولت‌ها به قیمت منافع دیگران و قیمت منافع و نیازهای دیگران کوشش می‌کنند منافع خود را به حد اکثر برسانند. اگر از این زاویه هم ما می‌بینیم که در افغانستان چنین حالتی وجود داشته و شکل دوامدار چنین حالتی وجود داشته. در حقیقت در چنین وضعیتی است که قانون اصلی مطالعات منازعه دوامدار اجتماعی شکل می‌گیرد. به خاطر اینکه در یک سوی منازعه دولت کوشش میکنه گروه‌های حامی خود را در راستای منافعشان بسیج بکنه و از سوی دیگر گروه‌های مقابل اونایی که نفت گیرند اونها هم یک روندی از صورتبندی و یک روندی از خود آگاهی هویتی را دنبال میکنند و نوعی از خود آگاهی هویتی دست پیدا میکنند و منافع خود را از طریق گروه خود تعریف میکنند. نوعی تقابل در اینجا شکل میگیرد، نوعی تقابل ساختاری در واقع در اینجا به وجود میآید. در چنین وضعیتی در واقع ما نهادهای ضعیف و ارگانهای ضعیف و شاهد ظرفیت سیاسی ضعیف هستیم. نهادهای ضعیف و ظرفیت سیاسی ضعیف و ساختار سلسله مراتبی و رشد جمعیت همه اینها دست به دست هم میده مناظره بیش از پیش شدت میبخشد. ما در افغانستان باز هم شاهد وجود این عامل هستیم. میبینیم که در مقابل اون ساختار مسلح گروه‌های هویتی کوشش کردند و نوع خود آگاهی هویتی و قومی دست پیدا کنند و منافع خود را در چارچوب هویت قومی و گروهی خود تعریف کردند. نوع تقابل در این ساختار به وجود آمد و رشد جمعیت در سیاسی ضعیف حتی در دوران جمهوریت هم باعث شد که این منازعه وجود داشته باشد و تداوم پیدا کند. خب در متاسفانه وقتی من تمام شده. خب عامل چهارم که به نظر مهم هست که نوع ساختار نظامی اقتصادی منطقه‌ای و جهانی وجود دارد. این بعد خارجی داستان میشه. در این بعد خارجی داستان ما شاهد وجود نوع ساختار منطقه‌ای جهانی و منطقه‌ای هستیم، هم به لحاظ اقتصادی هم به لحاظ نظامی. این ساختار یک شبکه‌ای در حمیده است، مجزا و جدا نیست. در واقع دولت‌های ملی خود جزئی از این ساختار است. گروه‌های هویتی و قومی هم خود جزء از این ساختار است. در این ساختار نوعی رابطه متقابل شکل می‌گیرد، رابطه مشتری و فروشنده یا رابطه حامی و پیرو. در این ساختار هست که جهان و منطقه هم درگیر منازعه می‌شود. یک از جوانب منازعه تحت حمایت شود. این چهار عامل، هر چهار عامل در واقع در منازعه افغانستان وجود دارد. وقتی ما تمام شده فقط بسیار خلاصه دو محور صحبت خودم بیان میکنم. اولی که حل منازعه چیست؟ حل منازعه در واقع یعنی conflict resolution در واقع غیر از مصالحه سیاسی است. این نکته رو بیان کنم. حل منازعه غیر از مصالحه سیاسی است. در مصالحه سیاسی نوعی کامپرومایز وجود می‌آید. یعنی اینکه دو جانب منازعه یا سه جانب منازعه هر کدام از خواسته‌های خود کوتاه می‌آیند، 50-50 از قبول می‌کنند و در نتیجه این مصالحه سیاسی هیچ کس راضی نیست. هیچ یک از جوانب منازعه راضی نیست.
ولذا جنگ به شکل دیگر، منازعه به شکل دیگر تداوم پیدا میکنه. اما حل منازعه به این معناست که شما یک واقعیت سیاسی جدید ایجاد میکنید. در اون واقعیت سیاسی جدید همه برنده است، هیچ کسی احساس باخت نمیکنه. این حل منازعه. با توجه به این نکته پیشنهادی که من داشتم در باب اینکه منازعه افغانستان رو چگونه میشود حل کرد، این انشاءالله در فرصت دیگر که پاسخ با سوالات باشه جواب خواهم داد. پس این شما به عنوان سوال در نظر بگیرید که چگونه میتوانیم منازعه افغانستان را حل کنیم. السلام علیکم. به نام خداوند جان و پسرک. سلام به همگی مهمانداران عزیز، خصوصا وطنداران تاجیک ما که این امکانات برای ما خلق کردن در شهر زیبای دوشنبه از دکتر سید محترم سکندر و همچنان از دکتر سید مرادیان حتما تشکر میکنم و از همگی دوستایی که ما را همکاری کردن تشکر میکنم. من میخواستم خدمتتان بگویم که ما یک طرح مفصل به نام طرح حرکت اعتماد ملی جهت عبور از بحران و ایجاد حکومت فراگیر ملی و مستقل در افغانستان تهیه شده و دوستانی که علاقه‌مند باشند من میتونم این را خدمتشان بفرستم و ما زیادتر مابین همدیگر روی مسائل حرف میزنیم، اما ضرورت کلی ما داریم که جامعه بین‌المللی هم با خواسته های ما آشنا شوند. از اون لحاظ من با معذرت از همزبانان خود انتظار را اجازه بدن ما به انگلیسی امروز حرف بزنم، برای که حرفای ما زیادتر متوجه جامعه بین‌المللی است و من فکر میکنم بدون کمک جامعه بین‌المللی با تعصب و ساختن یک حکومتی فراگیر ما دسترسی نمیتونیم پیدا بکنیم و این هم یکی از تقاضاهای جامعه بین‌المللی است که ما برشان یک برنامه داشته باشیم که تا اونا بتانن با ما همکاری بکنن. Therefore, please excuse me for switching language and speaking in English, if possible. The description of our challenges has been sufficiently done. What we need is a bit of analysis and deeper into the political culture of Afghanistan that has produced the mess that we are all in the midst. That deep issues of political culture in Afghanistan can be very easily witnessed with how the leadership during the last 140 years of Afghanistan have ended their lives. We have had 14 leaders in the last 140 years. 6 of them were killed while in office. 7 of them were violently removed from power. 2 of those who were violently removed were also killed. Only one person amongst them at the turn of the 20th century died in his own bed. That tells us something not about the violent nature of Afghan society, but the violent nature of Afghan state. The other very important thing that we need to remember is that in the last 100 years in Afghanistan we have had 9 different constitutions. 9 different constitutions. These constitutions were not made for the people, for individual rulers. Everyone wanted to have his own constitution for himself. This is the indication that this is a society where ruler's law is in effect, not rule of law.
This is the mess that we can describe to the end of every one of them. Is what they did, how they did it, and the production is quite clear. This particular phenomenon has created a very messy ethnic politics. One of the consequences of what Dr. Amin was describing. The existence of differences in societies is not a problem in itself. It only becomes a problem when state policies are discriminatory. It's discrimination that makes ethnicity and tribalism problematic, not its existence. Because it has existed, always existed. When did it become a problem? With the emergence of modern nation state and the idea of nationalism, that every tribe should have its own flag, its own this, its own that. This is the most poisonous ideology that destroyed Europe. The birth of the idea of nationalism was 30 years of European war. Westphalia brought the ideology into existence, and it actually made it very successful for a short time in Europe, but it ended in fascism. It produced 2 world wars in Europe. Europeans have been trying to get rid of that by creating European Union. But the rest of us are fighting for our flags and for our borders. This is what we need to understand. We haven't come to understand that. And we're each trying to essentially get everything for our own tribe. The larger problem that this political process has produced is a four-pronged political culture in Afghanistan that is at the base of virtually every problem that the country is dealing with. The first one is person-centered politics, selfish politics. All individuals in Afghanistan, it's not just the rulers, all of us are extremely self-centered, selfish, and want everything for ourselves. The second very important thing that it has produced, historically, as part of our political culture, is that sense of superiority, claims of superiority, not equality. Everybody is ranked. Abdurrahman Khan started ranking the society in the 1880s, 1890s. That ranking of society translated into ethnic groups continues today. And others who come to power, it's not a Pashtun phenomenon. Sorry, I don't mean to say that Pashtuns are the only ones who do this. Every person who gets into a ministerial post, even in the last 20 years, if he was a Tajik, it became a Tajik phenomenon. The whole ministry was filled with them. If it was Uzbek, it was Uzbek filled. If it was Hazara, it was Hazaristan. This is the problem. It's a sense of claim of superiority which does not allow for any kind of equality. The second very important issue is centralization of power. Centralization is that everything belongs to you. You must be in control, you must distribute, and you're going to not share it. You're going to hold on to it. The whole idea is how to, once it's a prize, you get it, you're going to keep it, you're going to receive it. This is a different, no, it's humanistic, value shared by the entire world. That's what's lacking. We talk about it, we know about it, we don't adhere to it. And we use Islam essentially as an instrument for mobilization, for abuse. And Taliban are the worst example of that phenomena at the moment, that Islam is instrumentalized, not used as a guidance for living. If it were, we will not be in this mess. The last but not least important leg of political culture of Afghanistan is dependency. Dependency within the community. Every individual wants others to follow him.
can be dependent on them. In fact, politics in Afghanistan is creation of dependence. The more you have, the better you are off, supposedly. But it's not also this dependency translated into international dependency on foreign powers. No government in Afghanistan in the last 140 years had come to power without outside support, without outsiders, in fact, affecting their reaching power and staying in that power. I refer to these kind of governments as rented regimes, not rentier regimes, rented regimes. And rented regimes are not going to work for their own people. They work to appease those who have brought them to power. These four important elements of Afghanistan's political culture is the creator of and continuing maintainer of the mess we're in. And we need to get out of this. And the only way we can do that is we need to change the system of governance at a minimum. If we don't, then we're not going to be able to do much of anything. We have to shift away from person-centered politics to idea-centered politics, value-centered politics, the program-centered politics. This is what I heard from Dr. Santala a while ago. We need to focus on values, those values that he articulated at the end of his speech, those of equality, those of freedom, those of equality of man and woman, and we have I can go through a whole list of these values. These need to be enshrined in a new constitution, although a lot of these positive values are already in the Constitution of 2004, but we don't adhere to them because of that political culture elements that we're all aware of. We are also not capable of taking criticism because of that person-centered. When somebody challenges our ideas, we take it personally. We start punching back. We need to learn that when we talk about an idea, it's the idea that is its issue. If the idea is criticized, better ideas emerge. But if you criticize a person, you don't give anything but a punch on the face. And this is the problem that we in our own discussion cannot tolerate criticism of ideas. And understanding of how this comes about in Afghanistan culture, maybe in another moment, that I could talk about that. But why are we not so hard to tolerate the criticism of ideas? And we take those personally, and we cannot see it as something that needs to be discussed and so forth. I have a whole list of things to do about cultural issues, economic issues, a whole lot of these things. But allow me, the international community, I want to appeal that there are 3 steps we could take to create that inclusive government that we're here for. The first one is there is a need for the creation of an international peace commission for Afghanistan that should include the Security Council members, it should include the Islamic Organization Conference representative, it should have European Union representative, it should have a representative of the Shanghai Group, and it should have World Bank and Asian Development Bank. My proposal is the individual members. To create this commission should help us create the possibility of following the next 2 steps within Afghanistan. That means this commission has to find a way to deal with Taliban so that they can allow for that. Their main job should be creation of a national peace committee of Afghanistan. That national peace committee should not be picked by them as they did in Bonn. That's failure. We don't want that to be done.
We want this commission to turn to the people of Afghanistan for help. What the best mechanism might be to ask each province within Afghanistan to nominate individuals on the basis of population. They can work out the mechanism for this. And Afghans in Pakistan, Iran, Turkey, in Europe and other places, in terms of demographics, to also nominate individuals for this so that we involve people in decision making. And the job of the International Commission should be to vet these individuals so that there are no criminals, no corrupt, no abusive individuals, whether it's former political parties, former government. I know a lot of wonderful people served in the earlier regimes. Not all of them cannot be painted with the same brush, but we don't want elements that are not desirable and from the perspective of people to end up in this committee. So if this committee of national peace is created, their job is one thing. They should turn back to the people, ask for nomination for cabinet members, for a transitional government for 5 years. Again, people should nominate individuals who are qualified for membership in a government, in a transitional government. Transitional government should then either amend the Constitution, the 2004 Constitution, which is very good. What's wrong with it is the executive structure, which is highly centralized. It needs to amend that. It needs to also avoid by the values of such a peace commission so that we can have National Peace Committee, and then we can move on to that government that we want and that you want, that people of Afghanistan want to be inclusive so that we can hope. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Salam Subha Khair. أولا همه از AISS تشکر میکنیم و از Center for Afghanistan Regional Studies هم تشکر میکنیم که استقبال خوب کردن. I will also speak in English, but I'll be switching between English and Persian. 4 centuries ago, a famous Pashto poet, Fashal Khan Khattak, said in one of his poems, La yawshur razinilar nevi bal rashi, ya khuza paida fawraz bashur aw shari. It means that I face one calamity after the other, as if I was born on the day of turmoil and strife. Although Fashal Khan wrote this in a different context, but this theme sums up the cyclical chaos and mayhem Afghanistan has gone through over the centuries. Due to its important location and geostrategic significance, Afghanistan has frequently been a battlefield of major powers as well as a variety of smaller invaders. As a result, the country repeatedly paid a very heavy price in both blood and in the destruction of most of its social and physical infrastructure. The breakup of society resulting from a series of foreign invasions and imposed wars also led to internal strife and the active participation of certain local actors in the ensuing conflict. The recent history of Afghanistan shows that the country has been at the center of various external encounters and regional and international upheaval. In the 19th century, Afghanistan became the center of the great game between the two superpowers of the time, Imperial Britain and the Tsarist Russia. During the Cold War in the 20th century, the country was reduced to being the main battlefield in the proxy war between the US-led capitalist West and the communist Soviet Union. Following the attacks on the US on September 11, 2001, Afghanistan was transformed into the main battle theater of another international battle, the US-led War on Terror. In modern world history, it has been quite unusual for a country
to be invaded by multiple superpowers in such a short span of time. Within just 22 years, two superpowers, the USSR in 1979 and the US in 2001, intervened militarily in Afghanistan, one after the other. In fact, the US intervention in Afghanistan took place just 13 years after the withdrawal of the Red Army from the country. The history of contemporary Afghanistan starts with the election of Ahmad Shah Durrani as the king in 1747. Therefore, I'll focus mainly on his policy of inclusivity to make it relevant to what is happening today. I'll also mention a few little known facts about the history of Afghanistan and the surrounding region. And I'll start by mentioning an incident that took place nearly 300 years ago in the beautiful regions of Badakhshan and Xinjiang. After capturing Kashgar and the surrounding areas in 1750s and naming them Xinjiang, means new frontier, the Qianlong Emperor of China's Qing Empire planned to expand its territorial control towards western Turkestan. Two Khwaja brothers were the political and religious rulers of Kashgar at that time, Khwaja Burhanuddin and Khwaja Jahan. They fled via the Pamir Mountains to Badakhshan, but the local ruler of Badakhshan, Sultan Shah, killed them and sent their dead bodies to the Qing army. Amin Khwaja was a descendant of this Khwaja family. He went to the court of Ahmad Shah and pleaded for help. In the meantime, other Central Asian Khanates that felt threatened by the Qing's expansionist policies also requested help from Ahmad Shah Durrani. Ahmad Shah Durrani started organizing a coalition of Central Asian Khanates against any further kings advanced west. He assembled a large army near his capital Kandahar and prepared for war. He also dispatched a contingent of his troops to Hokan after rumors that the Qing army planned to launch an expedition to Samarkand. China also prepared for war. But Ahmad Shah Durrani also took a diplomatic initiative. He sent an ambassador from Kandahar to Beijing in 1762. His name was Mir Khan. And he gave him a letter in which Ahmad Shah Durrani warned the Qianlong Emperor not to expand to western Turkestan, because he told him that Central Asia belongs to us Muslims. And he also gave him 4 rare and beautiful horses as a gift for the Qianlong Emperor. The Qianlong Emperor also wrote a letter back to Ahmad Shah Durrani and warned him against any war against China. But diplomacy worked. The Qianlong Emperor gave gift to the Afghan diplomat, to the Afghan ambassador for Ahmad Shah Durrani. He liked the horses and wrote a poem about those beautiful horses. And he asked his court painter, who was an Italian, to paint those horses. So the paintings are still available in National Museum of Taipei. This episode of this region's history is just one example that despite turmoil and tensions, the people and rulers cooperated with each other and helped each other in their hours of need. I'll mention another example from a nearby ruler of Ladakh. His name was Siwan Namjang. In 1762, he wrote a letter to the Chinese official about Ahmad Shah Durrani's policies and his politics. He said that no one intervenes with anyone else. It is as though a lion and a lamb might even drink from the same river. The Afghan king likes 2 classes of people.
The first are the peasants, the second are the merchants. He will honor them. So he wrote this letter in Persian. I'll just quote his sentence in Persian. But Padshah Afghan دو قوم را دوست دارد. یکی قوم دهقان، دوم سوداگران را دوست می‌داند. الحمدلله که حال در ملک کشمیر عدل و احسان امن و امان است. گویا عهد نوشیروان است. کسی را با کسی کار نیست. شیر و گوسفند در یک کاسه می‌خورند. Another Iranian poet, Mir Zainuddin Ishq, who was a contemporary of Ahmad Shah Durrani, also wrote about his policies and politics. So in one of his poems, he says, "Behtar zirom u sham u ray u rus u asfahan, Kabul zamin zi faizi tu ronak fizabuan." There are many other Iranian poets, Shia poets, Indian poets, Sunni poets, Turkmen and Uzbek poets who wrote about the inclusive politics of Ahmad Shah Durrani. An Iranian writer, Zainul Abidin Shirwani, wrote this about the peace and tranquility in the kingdom of Ahmad Shah Durrani. And I quote him in Persian. بجاحت حسن سلوک با طوائف مختلفه اکثر مردم ترک وطن کرده در زیر معادلات آن شهریار مسکن گزیدند و در سایه حمایتش فارغ البال و مرفع الحال اوقات گذرانیدند. And the national poet of Turkmenistan, Makhtum Kuli Pairagi, also praised Ahmad Shah Durrani. This poet was a contemporary of Ahmad Shah Durrani. He was a Sufi, which also shows that Ahmad Shah Durrani also had very good and friendly relationship with Turkmens and Uzbeks. So Pairagi or Pairagi wrote poems about Ahmad Shah Durrani and praised his and prayed for him and praised him. So he says this in Turkmen about Ahmad Shah Durrani. Ya Ahmad Shah yer dayayid chawin ading asman gidar arshi alayel faraghi diyu riwaj barat sin dini shah larin shahi islamic zini. You are the king of kings and you are the beauty of Islam. So this is what he wrote about Ahmad Shah Durrani. I'll mention another incident which took place in Iran in the first few years of the reign of Ahmad Shah Durrani. This is mentioned by another contemporary Iranian poet and writer. His name was Lutf Ali Azar Bigdili. So he says that Alaya Khan was a commander in the government of Nader Shah of Shah. But after he was killed, there was chaos in Iran and he joined Nader Afshar's navy. And he once came to the court of Ahmad Shah Durrani in Kandahar and was boasting about his campaigns in Iran after the fall of Nader Shah's government. He was saying that I killed so many Shias in Kurma and Kashan, I destroyed many of their villages, and Ahmad Shah Durrani was listening to him. This is what this writer says. And then at the end, Ahmad Shah Durrani told him that they were innocent people, why did you kill them? And at the end, this commander was punished and executed. So this incident is also mentioned by another writer, historian of Iran, Rustam al-Hukama, in his history called Rustam al-Tawarikh. And he is quoting Ahmad Shah Durrani, the things that he told this commander before he was executed, before he was punished. So I'm quoting him in Persian. He said that Ahmad Shah Durrani told the commander that a king is like a father to all the people in his kingdom. Khudai alam mara ba ahli mamalik martabai sadari dala was barai padishahan dar haqiqat nasl wa paywand nami basha zira ke bar hamay khalaiq badar mi basha wa bayat muhafizat aulad khud yani sifa wa raya wa farman bardaran khud binamai. And if you look at his appointments,
he appointed many people from different ethnicities on important positions. Darwish Ali Khan Hazara was appointed as the Wali of Herat, is the governor of Herat. Herat was the second most important place in his kingdom after Kandahar. Haji Ming Bey Uzbek was appointed in Balkh. Taqi Khan Shirazi was the highest ranking official from Iran in his kingdom. Sukh Jiwan was a Hindu, he was appointed as the governor of Kashmir. And it's interesting that we have a letter of Ahmad Shah Durrani to a Hindu Rajput leader in India. His name was Madhu Singh. So he wrote a letter in Farsi to Madhu Singh in which he is calling him his brother. And he's also telling him that I have a soft corner in his heart for the whole Rajput community. So this was written in 1761. And another Sikh leader, Ala Singh, was appointed in Patiala, and he was given the title of Rajai Rajagan, the Raja of Rajas. And this Raja, Ala Singh, aided Bamizai to his surname because Ahmad Shah Durrani's Prime Minister, Shah Wali Khan Bamizai, had a role in this title. And Ala Singh used to write his title in his mohr, in his stamp, as Ala Singh Bamizai after this incident, just to show his gratitude. And many other rulers were left to govern their own region or on their own. For example, Shah Rukh Khan Mirza was left as the ruler of Rashad. Mir Muin al-Mulk was appointed or kept in his own position in Lahore. It's also interesting to mention Mir Muin al-Mulk's wife, Moghlani Begum. Mir Muin al-Mulk died in 1753, and his son was just 3 years old, so he couldn't obviously govern the province. And Moghlani Begum was the actual ruler of Punjab. And Ahmad Shah Durrani gave her a letter of appointment that you should run the affairs of Punjab. And he also gave her the title of Farzand Khan and told her that Timur Shah, Ahmad Shah Durrani's son, is your brother. So Moghlani Begum was the Afghan governor of Punjab, a female governor. So I'll skip a few points because there is no time. I mean, you know, he was also active in literary field. He commissioned many poets, many writers. There are 4 Shahnamas about Ahmad Shah Durrani. And he wrote he wrote poetry in Pashto and Persian. He also knew Arabic. There are many other books that he commissioned. One of them is Farasnama. It is about horses and horse breeding. This was written in Persian, and he commissioned it, and a copy is in Britain, which has beautiful paintings of horses. And he also asked his ambassador that he sent to China, Mir Khan, to write a book about Chinese politics and society. There were many other poets that he patronized. And he himself, as I mentioned, was a poet. But I'll come back to the point that I mentioned in the beginning because we don't have time. So in my opinion, while talking about the current situation, the great game never stopped. It continued with the addition of new actors and factors. The US withdrawal from Afghanistan changed the strategic landscape of Afghanistan and the surrounding region. So we are now witnessing the signs of a renewed competition among regional and global powers in this region, trying to outdo each other in a new great game. So a new great game has started. Thank you. به اصطلاح نمایی از همدیگر پذیری ما امروز در اصطلاح‌ها در حکایات تاریخی می‌کنیم چرا ادامه نیافتند خاصتا در بین اقوام پشتون که یک حس برتری‌جویی را امروز می‌تونیم
مطالعه بکنیم در بعض، البته در بعض بین اقوام پشتون و در بین اقوام دیگر هم یک حس بی‌اعتمادی به وجود آمده در ساحه‌ای که این تمدن فرهنگ همپذیری وجود داشت. این خطا چرا شکسته؟ این فقط به عنوان یک سوال خواستم مطرح بکنم، ولی حالا 5 دقیقه ایزدیار صاحب وقت خواستن. سناتور صاحب ایزدیار اگر لطف کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. وقت همه بخیر. در رأس آقای پروفسور قاسم شاهخان و از انستیتوت مطالعات افغانستان بابت برگزاری این محفل و میزبانیش. با تاکید صحبت‌ها و فرمایشاتی که دوستان داشتن برای تکمیل دیدگاهشان کوتاه داشته رو دارم و خدمتتان عرض میکنم، کوشش میکنم بدم ظرف 5 دقیقه او را خاتمه بکنم و دوبار 3 بار از یالما صاحب تشکر میکنم. وقت نگیرم. ما 16 سال در پارلمان گذشتم، دیگه نماینده پارلمان که آن طرف کوفی صاحب است، این طرف جناب زکی صاحب که گپ خود نظرم دلشون آرام نمیگیرن. با او دلیل امیدوار هستم که حوصله‌مندی وجود داشته باشد. دوستای عزیز، افغانستان 44 سال است که در آتش جنگ و بی‌ثباتی می‌سوزد. صرف نظر از بحث سر این که عوامل بی‌ثباتی و جنگ چه است و دستمان چه کسی و چه کشورهای در این دخیل است، نکته بسیار مهمه که ما با او باید ترکیز بکنیم خاموش کردن آتش جنگ و پایان دادن و بی‌ثباتی در زراعت با مردم بسیار زحمتکش. در 44 سال است که در واقع 3 نسل اینا رنج و آوارگی و مرارت سپری میکنند و ترانه ای را که مؤثرین دانش دخترکا و بچه‌های مکتب سامانی خواندند، بسیار سر ما اثر گذاشت. به این معنا که مردمی که در 44 سال آواره بوده، خانه نداشته، وطن نداشته و این روند متاسفانه که استمرار داره و برای پایانش هم دریچه‌ها بسیار تاریک است. اگر صلح و ثبات در افغانستان با این ویژگی‌ها برای زندگی، رفاه و آبادی مساعد شود و برگردد، مطمئناً که همسایه‌های ما ایران و پاکستان مشکلات میلیون‌ها مهاجر ما را که امروز در این خاکات کشورها به سر میبرند نمی‌داشته باشد و هیچ فردی از افغانستان برای پناهندگی به سوی اروپا و غرب که دوستان ما را کنار چپ ما ششتن و از افغانستان فرار نمی‌کند. و مهمتر از همه ای که همسایه‌های ما که ما امروز در جمهوری تاجیکستان این محفل برگزار کردیم، این نشست میزبانی میکنند و سایر کشورهای همسایه و منطقه احساس نگرانی و ناامنی از افغانستان نمیکنند، طوری که آقای فرات سلیم معین محترم وزارت خارجه تاجیکستان ابراز کرد. اما این سوال که ما امروز چگونه میتونیم به صلح و ثبات در افغانستان برسیم، با کدام طرح، با کدام مکانیزم، با کدام راه عملی و تضمین شده، سوال اساسی است که باید سر از این تمرکز بکنیم. در طول یک قرن اخیر دوستای عزیز، افغانستان 8 بار 8 دولت و نظام سیاسی علیرغم تفاوت‌ها و نوعیت نظام و باورهای ایدئولوژیکشان از نظام سلطنتی و مشروطه تا جمهوری‌های ایدئولوژیک چپ و راست تجربه کرده و سرانجام فرو پاشیده. تمامی دولت‌ها و نظام‌های فروپاشیده دو ویژگی مشترک با هم داشتند که را باید متوجه باشیم. یک، از نظر ساختاری تمامشان دولت‌ها و نظام‌های به شدت متمرکز بودند که فقط حکام مرکزی و پایتخت مسئولین اداره و حکومت کنندگان را بر مردم یا حکومت شوندگان حتی تا سطح علاقه‌داری تعیین می‌کرد که در نظام آخر دکتر اشرف غنی تا معلم هم در دورترین نقطه افغانستان اینا تعیین می‌کرد. همون شکلی که جناب دکتر اسپانتا از انحصار مطلق قدرت گرفت. حکومت شوندگان هیچ نقشی در تعیین حاکمان خود نداشتند و این ساختار همچون امروز به شکل بسیار انحصارگرانه توسط طالبان اعمال می‌شود. خصوصیت دوم همه نظام‌ها از نظر تشکیل دولت‌ها و نظام‌های حاکم سیاسی است.
تمام این نظام‌ها و دولت‌ها فقط یک مکانیزم و یک روش مشترک داشتند و او مکانیزم خشونت و زور بود. تمام این نظام‌ها و دولت‌ها که طی 100 سال اخیر در افغانستان فروپاشیدند فقط از راه یا از کودتا آمدن، یا از جنگ آمدن، یا از شورش آمدن، یا از تجاوز آمدن، یا با وسیله نیروی خارجی آمدن، یا با کمک نظامی و مالی قدرت‌های خارجی آمدن، یا با وسیله تقلب در افغانستان حاکم شد. اما نتیجه خصوصیت مشترک دولت‌ها و نظام‌ها به ما نشان میده که هیچ دو افغانستان از این طریق متاسفانه به ثبات و توسعه عادلانه سیاسی، اقتصادی، امنیتی، اجتماعی و فرهنگی پایدار نمی‌رسد. دوستان ایالات متحده آمریکا در کنار چپ ما شدند و اینا در حال رایزنی هستند که دیدگاه‌ها را جمع بکنند. امیدوار هستم که از این مجلس هم بتوانند یادداشت‌های خوبی را با خود داشته باشند. حالا وقت از این رسیده که ما برای جلوگیری از گسست دولت و پایدارسازی نظام سیاسی عدالت محور و قانون مدار در جهت توسعه عادلانه در تمام عرصه‌های حیات این دو خصوصیت دولت‌ها و نظام‌های افغانستان را با اجماع و اتفاق نظر تغییر بدیم. تا زمانی که این دو خصوصیت تغییر ندهیم ما در افغانستان صاحب ثبات و صاحب صلح پایدار نمیشیم. این تغییر میتواند با توافق و تعهد به این دو نکته آسان و عملی باشد. یک، ایجاد مکانیزم مدنی منهای زور، بدون زور و خشونت در چی؟ در کسب قدرت، در مشارکت قدرت، در حفظ قدرت و در ترک قدرت. اینمی 4 موضوع است که متاسفانه هم زمینه مداخله بیرونی را مساعد ساخته که هم از مداخله کشورها و استخبارات است و غیره است و هم زمینه اختلاف و مناقشات داخلی را متاسفانه مساعد ساخته. دو، ایجاد مکانیزم برای ساختار نامتمرکز سیاسی که مشارکت و نظارت مردم را بر مسئولین و حاکمانشان در تمام سطوح جامعه تضمین و تأمین بکنه. این دو تا است. روشن است که برای رسیدن به این دو موضوع کار از کجا باید شروع کنیم. پیشنهاد ما و خدمت دوستانی است که طوری که جناب استاد احمدی فرمودند از تصویب تدوین و تصویب یک قانون اساسی باید آغاز بکنیم و این میتواند راهگشا برای افغانستان باشد. ما در گام اول به یک اجماع همگانی نیاز داریم که قانون اساسی برای افغانستان بسازیم. به این قانون اساسی راه حل مشکل و منازعه قدرت با 4 موضوع را که ما عرض کردم، کسب قدرت، مشارکت در قدرت، حفظ قدرت و ترک قدرت بر روشنی و شفافیت باید ترسیم کنیم. بر روشنی و شفافیت. چرا ما از کشورها و جوامع مشابه به افغانستان این تجربه را داریم؟ حتما وقت ما پایان را فقط 1 دقیقه دیگر. در لبنان با وسیله قانون اساسی مشکل حل کردن، در بوسنیا حل کردن، در تانزانیا حل کردن، در سوئیس حل کردن. چرا در افغانستان نمیشه مشکل حل شد؟ چرا اینجا نمیشه؟ و این اساس در این قانون اساسی ساختار نامتمرکز سیاسی را مشخص بسازیم که مشارکت و نظارت مردم با حکومت و حاکمان هم تأمین شود و هم تضمین شود. مسئله مهم است. با این اساس ما از همه همسایه‌ها، کشورهای منطقه، جامعه بین‌المللی، سازمان ملل متحد و سایر سازمان‌های بین زراعت با مردم بسیار زحمتکش در 44 سال است که در واقع 3 نسل اینا رنج و آوارگی و مرارت سپری میکنند و ترانه ای را که مؤثرین دانش دخترکا و بچه‌های مکتب سامانی خواندند، بسیار سر ما اثر گذاشت. و این معنا که مردمی که در 44 سال آواره بوده، خانه نداشته، وطن نداشته و این روند متاسفانه که استمرار داره و برای پایانش هم دریچه‌ها بسیار تاریک است. اگر صلح و ثبات در افغانستان با این ویژگی‌ها برای زندگی، رفاه و آبادی مساعد شود و برگردد، مطمئناً که همسایه‌های ما ایران و پاکستان مشکلات میلیون‌ها مهاجر ما را که امروز در این خاکات کشورها به سر میبرند نمی‌داشته باشند.
و هیچ فردی از افغانستان برای پناهندگی به سوی اروپا و غرب که دوستان ما کنار چپ ما ششتن و از افغانستان فرار نمیکنه. و مهمتر از همه ای که همسایه‌های ما که ما امروز در جمهوری تاجیکستان محفل برگزار کردیم این نشست میزبانی میکنند و سایر کشورهای همسایه و منطقه احساس نگرانی و ناامنی از افغانستان نمیکنند، طوری که آقای فرات سلیم معین محترم وزارت خارجه تاجیکستان ابراز کرد. اما این سوال که ما امروز چگونه میتونیم به صلح و ثبات در افغانستان برسیم، با کدام طرح، با کدام مکانیزم، با کدام راه عملی و تضمین شده، سوال اساسی است که باید سر از این تمرکز بکنیم. در طول یک قرن اخیر دوستای عزیز افغانستان 8 دولت و نظام سیاسی علیرغم تفاوت‌ها و نوعیت نظام و باورهای ایدئولوژیکشان از نظام سلطنتی نیمه مشروطه و مشروطه تا جمهوری‌های ایدئولوژیک چپ و راست تجربه کرده و سرانجام فرو پاشیده. تمامی دولت‌ها و نظام‌های فرو پاشیده دو ویژگی مشترک با هم داشتند که را باید متوجه باشیم. یک، از نظر ساختاری تمامشان دولت‌ها و نظام‌های به شدت متمرکز بودند که فقط حکومت مرکزی و پایتخت مسئولین اداره و حکومت کنندگان را بر مردم یا حکومت شوندگان حتی تا سطح علاقه‌داری تعیین می‌کرد که در نظام آخر دکتر اشرف غنی تا معلم هم در دورترین نقطه افغانستان اینا تعیین می‌کرد. همون شکلی که جناب دکتر اسپانتا از انحصار مطلق قدرت گرفت. حکومت شوندگان هیچ نقشی در تعیین حاکمان خود نداشتند و این ساختار همچون امروز به شکل بسیار انحصارگرانه توسط طالبان اعمال می‌شود. دو خصوصیت دوم همه نظام‌ها از نظر تشکیل دولت‌ها و نظام‌های حاکم سیاسی است. تمام این نظام‌ها و دولت‌ها فقط یک مکانیزم و یک روش مشترک داشتند و او مکانیزم خشونت و زور بود. تمام این نظام‌ها و دولت‌ها که طی 100 سال اخیر در افغانستان فرو پاشیدند فقط از راه یا از کودتا آمدند یا از جنگ آمدند یا از شورش آمدند یا از تجاوز آمدند یا با وسیله نیروهای خارجی آمدند یا با کمک نظامی و مالی قدرت‌های خارجی آمدند یا با وسیله تقلب در افغانستان حاکم شد. اما نتیجه خصوصیت مشترک دولت‌ها و نظام‌ها به ما نشان می‌دهد که هیچگاه افغانستان از این طریق متاسفانه به ثبات و توسعه عادلانه سیاسی، اقتصادی، امنیتی، اجتماعی و فرهنگی پایدار نمی‌رسد. دوستان ایالات متحده آمریکا در کنار چپ ما شدند و اینا در حال رایزنی هستند که دیدگاه‌ها را جمع بکنند. امیدوار هستم که از این مجلس هم بتوانند یادداشت‌های خوبی را با خود داشته باشند. حالا وقت از این رسیده که ما برای جلوگیری از گسست دولت و پایدارسازی نظام سیاسی عدالت محور و قانونمدار در جهت توسعه عادلانه در تمام عرصه‌های حیات این دو خصوصیت دولت‌ها و نظام‌های افغانستان را با اجماع و اتفاق نظر تغییر بدیم. تا زمانی که این دو خصوصیت تغییر ندهیم ما در افغانستان صاحب ثبات و صاحب صلح پایدار نمیشیم. این تغییر میتواند با توافق و توافق به این دو نکته آسان و عملی باشد. یک، ایجاد مکانیزم مدنی منهای زور بدون زور و خشونت در چی؟ در کسب قدرت، در مشارکت قدرت، در حفظ قدرت و در ترک قدرت. اینمی 4 موضوع است که متاسفانه هم زمینه مداخله بیرونی را مساعد ساختند که هم از مداخله کشورها از استخبارات است و غیره است و هم زمینه اختلاف و مناقشات داخلی را متاسفانه مساعد ساختند. دو، ایجاد مکانیزم برای ساختار نامتمرکز سیاسی که مشارکت و نظارت مردم را بر مسئولین و حاکمانشان در تمام سطوح جامعه تضمین و تأمین بکنند. این دو تا است. روشن است که برای رسیدن به این دو موضوع کار از کجا باید شروع کنیم. پیشنهاد ما به خدمت دوستایی است که طوری که جناب استاد احمدی فرمودند از تصویب تدوین و تصویب یک قانون اساسی باید آغاز بکنیم و این میتواند راهگشا برای افغانستان باشد.
ما در گام اول به یک اجماع همگانی نیاز داریم که قانون اساسی برای افغانستان بسازیم. به این قانون اساسی راه حل مشکل و منازعه قدرت با 4 موضوعی را که ما عرض کردم: کسب قدرت، مشارکت در قدرت، حفظ قدرت و ترک قدرت بر روشنی و شفافیت باید ترسیم کنیم. بر روشنی و شفافیت. چرا ما از کشورها و جوامع مشابه به افغانستان این تجربه را داریم؟ حتما وقت ما پایان را فقط 1 دقیقه دیگر. در لبنان با وسیله قانون اساسی مشکل حل کردن، در بوسنیا حل کردن، در تانزانیا حل کردن، در سوئیس حل کردن. چرا در افغانستان نمیشه مشکل حل شد؟ چرا اینجا نمیشه؟ با این اساس در این قانون اساسی ساختار نامتمرکز سیاسی را مشخص بسازیم که مشارکت و نظارت مردم با حکومت و حاکمان هم تأمین شود و هم تضمین شود. مسئله مهم است. با این اساس ما از همه همسایه‌ها، کشورهای منطقه، جامعه بین‌المللی، سازمان ملل متحد و سایر سازمان‌های بین You said about rented government, that actually previous governments all were somehow rented government. What do you think? Do you think that the Taliban is not also rented one? What do you think? That you think that when international community and also international countries and international policymakers, they are sending every single week almost $40 million to Taliban under the pretext of humanitarian aid, it is not rented somehow? And do you think that the international community will to somehow exchange this rented government with some more inclusive government? I would like very much to know about your opinion. Thank you very much. این کمک‌های بشردوستانه اهداف حقوق بشری هم پیدا بکنند و در نتیجه ای که این کمک‌های بشردوستانه اهداف حقوق بشری پیدا بکنه، یک ظرفیت در جامعه افغانستان تولید میشه که اون ظرفیت در جامعه افغانستان میتواند زمینه‌ساز تغییر ساختار باشه. چون ما در چارچوب ساختار امارت، یعنی چیزی که طالبان در بیان هست، به هیچ وجه قادر به حل منازعه افغانستان نخواهیم شد. لذا نیازمند توانمندسازی جامعه افغانستان هستیم. تا جامعه افغانستان از درون توانمند نشود، ما نمیتوانیم ساختار امارت را تغییر بدیم. در با حفظ ساختار امارت اساساً دولت همه‌شمول غیر قابل تشکیل، امکان تشکیلش ندارد. این نکته هست که من میخوایم عرض بکنم. در این راستا اون محور سوم صحبتم که باقی مانده بود یک توضیح میدم. در واقع همونطور که عرض کردم، منازعه افغانستان بدون حل شود، نه مصالحه. چیزی که معمولا جهان در بیان هست مصالحه است، یعنی political solution. political solution هیچ کس راضی نمیکنه، بلکه به قول مثالی که ما میزنیم کلوخ گذاشتن و رد شدن هست. ولی در جنگ به شکل دیگر در واقع دوباره کلید میزنه. حل منازعه به این معنا است که ما اهداف همه جوانب منازعه را ببینیم که چی اهدافی دارد. طالبان چی اهدافی دارد و سایر جوانب منازعه چی اهدافی دارد. در قدم دوم باید ببینیم کدام اهداف مشروع است و کدام اهداف مشروع نیست. و در قدم سوم ببینیم چی چتر سیاسی، چی برنامه سیاسی، چی نوع ساختاری میتواند به همه اهداف مشروع پاسخ بدهد. این در حقیقت حل منازعه است. من به صورت خدا خلاصه عرض میکنم اهداف طالبان متفاوته، ولی یک هدف مشروع طالبان داره. یک هدف مشروع در طالبان دیده میشه، او چی هست؟ اسلام و این که با سکولار سازی جامعه اونا مخالفه. یک هدف مشروع طالبان داره. شاید اهدافش انحصار قدرت، ساختار سلسله مراتبی، اونا اهداف غیر مشروع است. محروم کردن مردم از آزادی‌های فردی و اجتماعی اهداف غیر مشروع است. اما این تاکید بر اسلام میکنه که اسلام را ما میخواهیم و با سکولار سازی پروژه‌ای مخالف هستیم. یک هدف مشروع است. یک مسئله. اما جوانب دیگر چی میخوایم؟ جوانب دیگر برابری، دسترسی منصفانه و برابر به تمامی منابع اقتصادی و سیاسی میخوایم و میخواهند که به حاشیه رانده نشوند. و همچنان زنان افغانستان میخواهند که به عنوان یک فرد به رسمیت شناخته شود. هر زن میخواهد به عنوان یک فرد به رسمیت شناخته شود
تمامی فرصت‌های خود انکشافی در اختیار اونها باشد. کسی مانع از رشد فردی و گروهی اونها نشد. همچنان جوانان افغانستان این خواست دارند. خب اینا خواسته‌های گوناگون هست که همه مشروع است. پس ما با چه ساختاری میتوانیم این خواسته‌های متنوع را پاسخ بدیم؟ راه هم گفته شده، مثلا اینکه تعداد میخوان بگویم طالبان راه حلش یک اسلام متمرکز است، یک قدرت متمرکز که همه چیز تحت قوانین فقه اداره شود و قدرت منحصر باشد در امیرالمؤمنین. اونا فکر میکنه این راه حل، هم اسلام تطبیق میشه، هم مانع از سکولارسازی جامعه میشه. اما کسانی گروه‌های قومی و هویتی طالب نوع فدرالیسم و تمرکز جدایی از قدرت است. نه راه حل اونا میگن. من فکر میکنم که ساختاری که میتواند به همه این مشکلات پاسخ بده این است که اولا ما بیاییم سکولاریسم، مراتب از سکولاریسم با دینداری قابل جمع، این نکته تشخیص بدیم. ما مراتب از سکولاریسم داریم که با دینداری قابل جمع. به خاطر چی نکته رو میگم؟ به این خاطر میگم که ما بدون قبول سطوح از سکولاریسم نمیتوانیم به برابری و فرصت‌های برابر و خود انکشافی زنان و جوانان پاسخ بدیم. مراتب از سکولاریسم ممکن است. این فرصتش نیست متوضح بگم مراتب از سکولاریسم چی هست؟ چطور ممکنه با دینداری قابل جمع؟ این نکته اول هست. بنابراین ما یک سطح از اسلام را قبول میکنیم. اون سطح از اسلام چی هست؟ این هست که قانونی مخالف با حکم خدا نباشد. حکم خدا، تشخیص حکم خدا کار آسان نیست. به لحاظ معرفت شناختی شما بگید حکم خدا یا این شریعت او اختصاص پیدا میکنه به احکام ضروری اسلامی که در قانون از همه قوانین اساسی افغانستان آمده. دوم، سکولار سازی پروژه دولتی نباشه. دولت در صدد سکولار سازی جامعه نباشه، بی‌طرف باشه، نسبت به دینداری بی‌طرف باشه. اما سکولاریزاسیون با عنوان یک روند اجتماعی و اجتماع پاپزی بین این دو باید تفکیک قائل شویم. و سوم، برابری و فرصت‌های برابر با توجه به حقوق اساسی و انتخابات امثال ذلك حل شود. اما این ساختار چگونه متعادل شود؟ تمرکز زدایی فدرالیسم یک راه حل. فدرالیسم میتواند به دموکراتیک شدن قدرت افغانستان بیانجامد و همچنان حل منازعات قومی را آسان میکنه و در اضافه بر این نظام پارلمانی ما فکر میکنم بهتر میتواند جواب بده و نظام انتخاباتی بسیار مهمه. در آینده افغانستان نظام انتخاباتی چگونه باشد؟ این ساختارها در حقیقت یک ساختار متعادل و وجود دارد. تشکر دکتر صاحب محترم. ما با تشکری از حوصله‌مندی تک تک شما فقط 2 دقیقه جناب رئیس این کمک‌های بشردوستانه اهداف حقوقی بشری هم پیدا بکنند و در نتیجه این که این کمک‌های بشردوستانه اهداف حقوقی بشری پیدا بکنه یک ظرفیت در جامعه افغانستان تولید میشه که او ظرفیت در جامعه افغانستان میتواند زمینه‌ساز تغییر ساختار باشد. چون ما در چارچوب ساختار امارت یعنی چیزی که طالبان در بیان است به هیچ وجه قادر به حل منازعه افغانستان نخواهیم شد. لذا نیازمند توانمندسازی جامعه افغانستان هستیم. تا جامعه افغانستان از درون توانمند نشود ما نمیتوانیم ساختار امارت را تغییر بدیم. در با حفظ ساختار امارت اساساً دولت همه‌شمول غیر قابل تشکیل، امکان تشکیلش ندارد. این نکته هست که من میخوایم عرض بکنم. در این راستا اون محور سوم صحبتم که باقی مانده بود یک دقیقه توضیح میدم. در واقع همونطور که عرض کردم منازعه افغانستان بدون حل شود، نه مصالحه. چیزی که معمولا جهان در بیان هست مصالحه است، یعنی پولیتیکال سولوشن. پولیتیکال سولوشن هیچ کس راضی نمیکنه، بلکه به قول مثالی که ما میزنیم کلوخ گذاشتن و رد شدن هست. ولی در جنگ به شکل دیگر در واقع دوباره کلید میزنه. حل منازعه به این معنا است که ما اهداف همه جوانب منازعه را ببینیم که چه اهدافی دارد، طالبان چه اهدافی دارد و سایر جوانب منازعه چه اهدافی دارد. در قدم دوم باید ببینیم کدام اهداف مشروع است و کدام اهداف مشروع نیست و در قدم سوم ببینیم چه چتر سیاسی، چه برنامه سیاسی، چه نوع ساختاری میتواند به همه اهداف مشروع پاسخ بدهد. این در حقیقت حل منازعه است.
من به صورت خدا خلاصه عرض میکنم اهداف طالبان متفاوته ولی یک هدف مشروع طالبان داره، یک هدف مشروع در طالبان دیده میشه. اون چی هست؟ اسلام و اینکه با سکولار سازی جامعه اونا مخالفه. یک هدف مشروع از طالبان داره. شاید اهدافش انحصار قدرت، حفظ ساختار سلسله مراتبی، اونا اهداف غیر مشروع هست. محروم کردن مردم از آزادی‌های فردی و اجتماعی اهداف غیر مشروع است. اما این تاکید بر اسلام میکنه که اسلام را ما میخواهیم و با سکولار سازی پروژه‌ای مخالف هستیم، یک هدف مشروع است. یک مسئله. اما جوانب دیگه چی میخوایم؟ جوانب دیگه برابری، دسترسی منصفانه و برابر به تمامی منابع اقتصادی و سیاسی میخوایم و میخواهند به حاشیه رانده نشوند. و همچنان زنان افغانستان میخواهند که به عنوان یک فرد به رسمیت شناخته شود. هر زن میخواهد به عنوان یک فرد به رسمیت شناخته شود، تمامی فرصتهای خود انکشافی در اختیار اونها باشد، کسی مانع از رشد فردی و گروهی اونها نشد. همچنان جوانان افغانستان میخواست دارند. خب اینا خواسته های گوناگون هست که همه مشروع هست. پس ما با چه ساختاری میتوانیم این خواسته های متنوع را پاسخ بدیم؟ رایحه‌ها هم گفته شده، مثلا اینکه تعداد میخوان بگویم طالبان رایحه‌اش یک اسلام متمرکز است، یک قدرت متمرکز که همه چیز تحت قوانین فقه اداره شود و قدرت منحصر باشد در امیرالمؤمنین. اونا فکر میکنه این رایحه هم اسلام تطبیق میشه، هم مانع از سکولارسازی جامعه میشه. اما کسانی گروه‌های قومی و هویتی طالب نوع فدرالیسم و تمرکزگری از قدرت هست. نه رایحه اونا میگن. من فکر میکنم که ساختاری که میتواند به همه این مشکلات پاسخ بده این است که اولا ما بیاییم سکولاریسم، مراتب از سکولاریسم با دینداری قابل جمع. این نکته تشخیص بدیم. ما مراتب از سکولاریسم داریم که با دینداری قابل جمع. به خاطر چی نکته رو میگم؟ به این خاطر میگم که ما بدون قبول سطوح از سکولاریسم نمیتوانیم به برابری و فرصت‌های برابر و خود انکشافی زنان و جوانان پاسخ بدیم. مراتب از سکولاریسم ممکن است. این فرصتش نیست متوضح بگم مراتب از سکولاریسم چی هست؟ چطور ممکنه با دینداری قابل جمع؟ این نکته اول هست. بنابراین ما یک سطح از اسلام را قبول میکنیم. اون سطح از اسلام چی هست؟ این هست که قانونی مخالف با حکم خدا نباشد. حکم خدا، تشخیص حکم خدا کار آسان نیست. به لحاظ معرفت شناختی شناختی حکم خدا یا این شریعت او اختصاص پیدا میکنه به احکام ضروری اسلامی که در قانون در همه قوانین اساسی افغانستان آمده. دوم، سکولار سازی پروژه دولتی نباشه. دولت در صدد سکولار سازی جامعه نباشه، بی‌طرف باشه نسبت به دینداری، بی‌طرف باشه. اما سکولاریزاسیون با عنوان یک روند اجتماعی و اجتماع پاپزی بین این دو باید تفکیک قائل شویم. و سوم، برابری و فرصت‌های برابر با توجه به حقوق اساسی و انتخابات امثال ذلك حل شود. اما این ساختار چگونه متعادل شود؟ تمرکز زدایی فدرالیسم راه حل. فدرالیسم میتواند به دموکراتیک شدن قدرت از افغانستان بیانجامد و همچنان حل منازعات قومی را آسان میکنه و در اضافه بر این نظام پارلمانی ما فکر میکنم بهتر میتواند جواب بده و نظام انتخاباتی بسیار مهمه. در آینده افغانستان نظام انتخاباتی چگونه باشد؟ این ساختارها در حقیقت یک ساختار متعادل و وجود دارد. تشکر دکتر صاحب محترم. ما با تشکری از حوصله‌مندی تک تک شما فقط 2 دقیقه جناب رئیس. بسم الله الرحمن الرحیم و با ابراز تشکر از سازماندهندگان و گردانندگان محترم گفتگوهای بسیار دلچسب و مفید. سوالم از جناب محترم داود اعظم صاحب است. پانلیست محترم، تقریبا همه گروه‌های سیاسی، چه هویتی، چه سیاسی، چه ائتلاف‌هایی که مخصوصاً پس از فروپاشی حکومت ایجاد شدند، من جمله شورای مقاومت ملی برای نجات افغانستان که 8 حزب و چندین شورا و شخصیت‌ها را با هم متحد می‌کنند، در آنچه که بزرگان فرمودند در تشخیص مشکلات و در ارائه رایحه‌ها به یک پیمانی بسیار کلان اتفاق نظر دارد. ما با شنیدن سخنرانی‌های امروز
توجه جلب شد که ما وقت را نمیدیم در منشور از این شورا اهدافش مشخص شده و راه حل عدم تمرکز هست. اما سوال این است که حتی در صورت اجماعی کامل در اردوگاه نیروهای طرفدار دموکراسی حل بحران در افغانستان زمانی ممکن می باشد که در اردوگاه طالبان هم یک اندک باور برای گفتگو، برای شنیدن نظریات مختلف و به تلاش مشترک برای یافتن راه حل در بحران وطن مشترک ما وجود داشته باشد. آنچه که جناب شما در تحقیق بسیار دلچسب خود مطرح کردید راجع به پس منظر یک دولت فراگیر در زمان پادشاه احمد شاه ابدالی بسیار دلچسب بود. من سوال من جناب شما است آیا این افکار به طالبان رسانیده شده؟ آیا اونا به این مسئله دلچسپی نشان دادن؟ آیا اونا حاضر هستند که بازبینی کنن نحوه برخورد و قدرت و به این که حاکمیت به یک گروه نمیتونه تعلق داشته باشه بلکه متعلق به مردم است و مردم باید تمکین تشکر. فقط یک دقیقه. سوال بسیار مهم بود. هدف ما می بود که مردم خبر شوند که سیاست احمد شاه درانی چی بود. او یک اساس داد، یک مدل داد که هم اسلامی بود و هم اعتدال داشت. هم مشارکت قومی داشت و هم مشارکت دینی و مذهبی داشت. یک امپراتوری کلان به وجود آمد. شما نمیتونید که بدون مشارکت یک امپراتوری کلان را بسازید. یک محقق روسی به نام گنکوفسکی می نویسد که مساحت امپراتوری احمد شاه درانی 2 میلیون مربع کیلومتر بود. 2 میلیون مربع کیلومتر. و احمد شاه درانی گفته در اشعار خود یا در نامه‌های خود که کسان مختلف نوشته کردند، او گفته که حاکم باید عادل باشد، حاکم باید عالم باشد. محمد علی حزین یک شاعر ایرانی بود که یک غزل نوشته بود. او غزل بسیار مشهور شد. مختلف شعرای آن وقت بر امور طرح اشعار خود را جور کرده بودند، اشعار خود را گفته بودند. احمد شاه درانی یک شعر دارد بر طرح غزل محمد علی حزین. یک بیت احمد شاه درانی است که ای وای بر امیر کزداد رفته باشد، مظلوم از در او ناشاد رفته باشد. He said that it's a pity for a ruler that a victim comes to him and he doesn't help him. So افسوس میکنه که ما برای یک بادشاهی که مظلوم از در او ناشاد بره یک افسوس میکنم بر وضعیت همینطور یک بادشاه. و در یک شعر پشتوی خود میگه که خدای لوی کړلې احمد تل د خواړو دستگیری کړه، که خدا تو را کلام کرده، خدا تو را قدرت داده، ولی باید دست مظلوم را بگیری. همین یک مدل بود، یک طرح بود که امروز هم کار میده اگر عملی شد و دیروز هم کار میده. وقتی که همین طرح همین مدل عملی نشده افغانستان برباد شد. با تشکر از صاحب گفتگو، بازم امیدوار هستیم که این گفتمان‌ها و نشست‌ها ادامه داشته باشند. البته تا وقتی که در افغانستان مثل که دوستان در محور سخنانشان فرمودند، افغانستان به یک صلح اجتماعی با یا